کردنش آسان نه دلم نمیشه دختره مادر جان مریض هستی ما دیگه نمیخورم بچه مسئله تو که ببینم نخواستم نمانم جان مادر یا دعا کن که بیادرت بخیر بیاید این سخنک از بچه ای جانک مادر ببرم اون نان خوشکام بتش که خودش بخوره برو جان مادر خیر مادر جان یک دو لقمه بخور که دوایت میخوری نمیخورم هیچیش جای بند شد بچه من اگه طاقت جگر خونی تو ندارم خیر مادر جان این روزم تیر میشه چقدر داری دارم خدا جان نکن مادر جان گریه نکن ای دختره که دیدنی داره مادرت کاش که یک تا خوار میداشتی بچه چی فایده مادر جان با این زندگی که ما داریم و داشتیم شاید هم خوراکمون بدبخت میشه کاش که یک خاله دلسوز میداشتی بچه میخوا خاله اندرت بود امیام روزای اول چقدر دلسوز بود مادر چقدر خودم مهربان نشان میداد بچه کسی پشت پرده را نمیفهمه جان مادر اون مقصد سر تو داد تو را گره دیگه چی کنم دخترم بیخشونت سیر میکنم مریضیم دو چند میشه ببر نانش ببر نمیخورم بچه اگه یک صندلی گگ برم موندی خونک میخورم سعیس مادر جان میمانم برای تو متوجه خودت باش مسئول سعی کنه نمیتونم بچه ببرم نانشم ببر سعیس مادر جان ای خدا ای خدایا چرا به من قدیدنی دادی یک دونه دخترم بده بچه که بود طرف رفت خودم توان کار ندارم خدا جان خدایا مرگ خواستنم گناست خدایا از این مرگ میخوایم دیگه طاقت جگر خونی ندارم خدا جان